خب بسم الله الرحمن الرحیم. به نام یاد خدا. امروز به شما بر معرفی میگیریم چی را؟ مایکروکنترلر جدید که به نام چی است؟ اگر کسی برام گفته بتونه. NodeMCU esp8266. صحیح است؟ به خاطر چی را NodeMCU میگن؟ نود خود نام خودش است. صحیح است؟ و MCU به خاطر چی میگن؟ به خاطر که مایکروکنترلر یونیت یا مثل آردینو و چی است؟ یک مایکروکنترلر است. صحیح است؟ که توسط از این شما میتونید که مثلا در سیستم روباتیک هم استفاده کنید، در هر چیز مثلا از مایکروکنترلر استفاده کنید میتونید مثل آردینو. فرق بین ازی و آردینو در چیست؟ اگر کس بگه برام. فرق عمده و اساسی ازی که آردینو چی است؟ که ای وای فای داره. چی میشه که وای فای خود راوتر و یا هم وای فای که از طریق موبایل برش میدین چی میشه که وصل شده میتونه. خب مگم از آردوینو که است تا که بر از او به خودش وای فای نگیری که در اینترنت وصل نمیشه. درست است دیگه. فرق عمده و اساسی دیگه چی است؟ که سرعت اپلود داتا در ای بسیار چی است؟ کند است، ضعیف است. مگم باز در آردوینو که است چی است؟ تیز است. یعنی که در بعض فاکتورها که هست این خوبی خود داره و بعض فاکتورها که هست خود آردینو خوبی خود داره. اینجا میبین که وقتی که من یک کد بر از این نشته میکنم و اپلود میکنم بسیار زیاد وقت چی رو میگیره؟ وقت زیاد میگیره که این اپلود شد. خب مگم باز در آردینو چی است؟ وقت نمیگیره. خب یا مثل آردینو چند دانه پن دیجیتال داره؟ 8 دانه پن دیجیتال داره. آردینو چند دانه پن داشته؟ 16 دارم نه 14 دارم. پن چی داره؟ دیجیتال داره. و آردوینو 6 دانه پن آنالوگ داشت، اما این چند دانه پن آنالوگ داره؟ 1 دانه فقط. صحیح. یعنی این در بعض موارد اون مزایای خاص خود داره که مثلا پنایش زیاد است و در بعض مواردی مزایای خاص خود داره که پنایش چی می باشه؟ کم می باشه و یا هم سیستم وای فای در داخل خودش می باشه. اپدیت ترین ورژن از این NodeMCU esp8266 که GPS میاد. درست است که بسته مایکروکنترلر خودش چی در داخل خود چی داره؟ عین تا GPS داره. مثلا در داخل یک جای میمونی که یک موبایل این مستقیم در موبایل وصل میشه بر GPS. در هر جایی که بخوای از طریق اینترنت چی میتونی در این چی که میتونی اکسس کرده میتونی و هر عمل که بخوای انجام دادن میتونی. مثلا گروپ روشن کنه هر چیز. صحیح. قسمی در خانه میشه که به GPS یا به چی مثلا راوتر باشه یا اینترنت برای پروواید کنی وسایل خانه را کش کنترل کنی و سیستم های هوشمند بسازی یا سیستم روباتیک بسازی. صحیح. خب بازم در پالی از او چی گفته که اپدیت ترین ورژنش که آمده چی داره در خود؟ از خود GPS هم داره. صحیح. سپلایش طرف است مثل چی واره؟ آردینو واره یا 3 ولت و 4 چند ولت 4.5 ولت پاور سپلای داده میتونه. صحیح است. اما مثل آردینو واره 5 ولت یعنی در 5 ولت نمیرسه، فقط 4.5 ولت باش داده میتونه، از بالا نمیتونه داده. صحیح. میبینید که مثلا خود اپلیکیشن خود چی سویچش کنترل میکنه. گل روشن سویچ چی میکنم؟ کنترل میکنم. این سویچ که ما دیزاین کردیم خب دیزاین از اینجا ما شما میتونید چیکنید دیزاین کنید، سولدر کنید و وسایلی که استفاده کنید شما میتونید چیکنید استفاده کنید و یک سویچ کنید دیزاین کنید. ما 4 تا سویچ ساختیم، شما میتونید 10 تا سویچ بسازید، 10 تا وسیله خانتان که موبایل از جای دور چیکنید کنترل کنید. مثلا گل روشن شو یا خود دروازه را قفل شه چی کنید واز بسته کنید داش موتور وصل کنید. صحیح. نه او که هست که پروگرام به نام بلینک یاد میشه. صحیح است. بلینک از خاطر چی است که تو خود نود ام سی یو چی میشه وصل میشه. اینا رو براتون میگم که چی رقم وصل میکنیم. صحیح است. اول خود درباره از این سویچ براتون معلومات بدم. خود از چی است؟ یک ریلیز چی است که ولتاژ بزرگ که ولتاژ خود چی میکنی
کنترلش میکنی، یا گلش میکنی یا چالانش میکنی. صحیح است. اینا ریلی را تنها ما چی نمیتونیم که مستقیم از ریلی یک سیگنال بگیریم در آردینو وصل کنیم و کنترلش کنیم. باید بر از یک سرکت هم دیزاین شود که چی شود که وقتی که من جریان بر ازی وارد کردم با ما چالان کنه، اگر جریان وارد نکنه با ما چالان نکنه. صحیح است. سرکت دیاگرام شما در اینجا بر شما دادیم. صحیح است. که از چی استفاده کردیم؟ از خود ترانزیستور دیگه استفاده کردیم. چی هست؟ به نام BGT یاد میشه، بایپولار جنکشن ترانزیستور. صحیح است. او یک بس علیده است، باز چی هر خاصی نوران براتون تشریح میکنم. چی است که سه ترمینال داره. صحیح است. که یکیش میبینین که اول در یک رزیستر رفته، باز در آردینو دیجیتال پن رفته. صحیح است. دیگهش که مستقیم گراوند شده یا منفی شده و یک پن دیگه از این آمده در یک طرف چی ریلی وصل شده و در ترانزیستور دیگه به نام چی است دایود وصل شده. صحیح است. در اینجا از خاطر دایود استفاده کرده که همین جریان رو میخواهید به یک طرف چی کنه، جریان الکترون ها به یک طرف باشه، یعنی که از طرف برش چی نبیه، جریان الکترون نبیه. دیگه باز در 5 ولت وصل کرده بر مثبت و منفی، باز منفی 6 گرم. کدام سوال دیگه باش داری؟ خب اینا میریم در بخش نی اپلیکیشنش هست، یعنی که مثلا فقط اینجا چی کردیم که از خود چی استفاده کردیم، از اپلیکیشنش استفاده کردیم از خاطر گل روشن ساختن چی خود ریلی. این اپلیکیشنش بسیار مزایای خاص خود داره که دیگه چیزا هم شما میتونید، مثلا اینجا براتون یک آپشن دیگه داره که تمپریچر هستنی، این تمپریچر خانه دانم شما میتونید که چی کنین، هم کنترل کنین هم با شما دیسپلی بده. صحیح است. مثلا این 3 دانه را 2 دانشه یک شده پکا وصل میکنین، یک شده بخاری. صحیح است. اینا رو چی میکنین وقتی که وصل کردین، یک ترمومتر هم در خانه تان میمانید که درجه خانه تان چی کنه، اندازه گیری کنه چند درجه در خانه چند درجه سانتیگراد است. صحیح است. باز اون ترمومتر که اپلیکیشن وصل میشه تمام دیتا بررسی میه، باز اگه بخواین ای اتومات هم میشه که برش فکس میکنین که مثلا از 25 درجه سانتیگراد اگه بالا رفت، صحیح است، چون هوا گرم میشه پکا چالان میشه. اگه از 25 درجه سانتیگراد یک رنگ برش تنگ میکنه، اگه از او پایین آمد چی چالان شد؟ بخاری روشن شد. یعنی یک سیستم کاملا اتومات چی جور کار میکنیم؟ خوشمند. با استفاده از این اپلیکیشن و از خود مایکروکنترلر وجود داره و ریلی که شما دیزاین میکنید. صحیح. دیگه این قسمی که در سرکت دیاگرام براتون معلوم میشه. صحیح. از ریلی استفاده کرده، دیگه خود نود MCU استفاده کرده و چراغ استفاده کرده. صحیح. اینا براتون ایره چی میکنم که چراغ براتون روشن میکنم توسط چی؟ روز خود براتون شاید نشان داده باشم یا نه داده باشم که بلینک بی استفاده از اپلیکیشن چیزا چی که شما خواستین که در برق مستقیم مایل انجام بدیم. اینا رو چی میگن؟ در برق مستقیم وصلش میکنیم. اگر من این برق مستقیم دایی وصل کنم و یک لاین شده‌ای بیارم دیر بر من میسوزه. صحیح. و مخاطر ما از ریلی استفاده کردیم، سرکت پشترش برش دیزاین کردیم که چی شود؟ کنترلش کنه. صحیح. یا دیگه کنم که شورت سرکت نیست که کار مرا خراب نکنه. ها؟ این گروپ است. چالان بانم. خوب معلوم میشه. اونو میبینید؟ یعنی از راه دور من در هر جایی که باشم این وای پسورد و چیزایش هم در کدینگ که توسط ازی میکنم اون رو براتون نشون میدم که من در اپلود کنم این وای فای وصل میشه و در هر قسمت جهان که باشم چی میکنم گل روشنش کنم. این رفت ما خودم جور کردیم. یکی دیگهش از چین ما فرمایش دادم با ما آوردم در خانه وصلش کردیم. ما هر وقت که مثلا در خانه اینترنت هستنی و در اینترنت وصل میشه ما از هر جایی بخوایم ولی چی کار میکنم گل روشن فقط یک چراغ. باز خرابی از اون سیستم چی است که اینترنت که نباشه دیگه چراغ هم مجبور است بری خود یک سویچ هم برش داده، یعنی یک راه حل هم برش جور کرده که یک سویچ در خود چراغ است. میری سویچ رو میگیری چراغ میشه.
باز با استفاده ما یک دانه آوردیم یعنی با استفاده از نمی سیستم ها بسته خانه کنیم میتونیم که چی بسازیم هوشمند بسازیم نه تنها بسته خانه را یک ساحه را میتونیم چی بسازیم سیستم برقی توسط کنیم 220 متوسط مستقیم اون برق مستقیم مثلا کنال در اونجا دست بگیرید خوب برق بگیرید صحیح و چی است که ایره توسط گوگل هم میتونیم که چی کنیم کنترل کنیم که با گوگل فعلا ما دمون استفاده میکنیم از دیتای موبایل برش وای فای دادیم دیتای موبایل چالان کردیم من با کدام ما بر از این هاتسپات شدیم کد چیشه همراه پسوردش ما کلش در کدینگ وقتی که دیفاین کردم درش اپلود کردم او اتومات سرچ کرده میره که به می نام و به می پسورد نزدیک ماست یا نه کدام هاتسپات اون ما هاتسپات چالان کردیم مستقیم وصل میشه صحیح وقتی که وصل شد باز اون اپلیکیشنش استفاده میکنم اگه یعنی که اگه در وای فای از اون وصل نکردی در خانه یک موبایل اون که اینترنت هم مصرفش بخیر صفر است قدر مصرف نمیکنه دیگه آدخانه یک موبایل بانک مستقیم دی وصل شد نظر جای بخوایی که دیگه موبایل اپلیکیشن شد دانلود کن صحیح اینا در بخش سافتیرش میایم که در بخش سافتیرش چی کنیم چی رقمی کنترل کنیم باشه استفاده بکنیم در افغانستان هم کم ضعیفه خب میریم در بخش چیش در بخش کدینگش چی است که در اول گفتم که اولین بخش که مثلا مربوط به کدینگ از این برنامه آردینو ایدی میشه اگه کس برام بگه چی است یک مثال شد براتون گفتم که بخش اول چی است که در اول دیفاین میکنین هر سافتویر که انتخاب میکنین هر هاردویر که انتخاب میکنین صحیح ما از برد چی استفاده کنیم esp8266 NodeMCU و مخاطب اینجا در اول چی کردیم نامشان ذکر کردیم و گفتیم که یک مدل است که چی داره از خود وای فای داره این چی میکنه که لایبرریش اینکلود میکنه دیگه در بخش دوم از چی استفاده کردیم از خود اپلیکیشن موبایل صحیح و مخاطب در اینجا اپلیکیشن موبایل هم برش کردیم دیفاین کردیم برش که چیست از بلینک ما استفاده میکنیم صحیح دیگه باز در بخش سوم عمده ترین بخشش صحیح در پالی ازی که مثلا چی میکنه امی اتنتیکیشن کد صحیح اتنتیکیشن کد یک کد است که وقتی که هر اپلیکیشن که مثلا شما چی میکنین ناو دانلود میکنین از پلی استور از شما چی میخوای یا جیمیل دانو میخوای یا فیسبوک یا یک اکانت میخوای کنی در اون اپلیکیشن لاگین شین وقتی که در اونجا لاگین شدین باز اپلیکیشن بلینک هم نمود درست از تون چی میخوای جیمیل دانو میخوای وقتی جیمیل دادین در اونجا باز در چیش میرین در خود پروژکت وقتی که نیو پروژکت میگن و وقتی که نیو پروژکت گفتین در اونجا براتون چی میکنه یک اتنتیکیشن کد جنریت میشه یکی جنریت شد در ایمیل تان میره باز از ایمیل چی میکنین کپی میکنین از ایمیل کپی میکنین در اینجا چی میکنین در خود کدینگ پیست میکنین اونم چی را در پولی ازی که از خانه را یا از موبایل تان وای فای شرکت پسوردش ذکر میکنین در پولی ازی اتنتیکیشن کدام چی میباشه ضروری میباشه که اینمی دیوایس مشخصه نمی اپلیکیشن چی کنه بشناسیش صحیح است وقتی که اتنتیکیشن کد وقت اینجا وارد کردین و اپلودش کردین چی میشه اگر اتنتیکیشن کد غلط بود در اینجا غلط وارد کردین بعد از اون باز در اینجا دیوایس به شما چی نشان میده صحیح بالاش سعی کنین نیو دیوایس و آفلاین است صحیح دیوایس های قبلی که بوده او با ما آفلاین است در اینترنت وصل نیستن حالا دو سه دانه برد و دوگام دارم کلی که در اینترنت وصل کنم اتنتیکیشن کدای دیگر پرتم اینجا باز آنلاین نشان ما چون این دیوایس استفاده کردیم اونم اتنتیکیشن کدش برش اپلود کردیم اینجا با میشه میکنه دیوایس آنلاین نشان میده صحیح
دیگه باز بعد از چی میکنه که SSID و پسورد چی از هاتسپات چی باشه موبایل باشه، چی از هاتسپات خود براید چی از خانه تان باشه، چی میکنین در اینجا نوشته میکنین نامش و SSID ش و پسوردش هست. دیگه حالا در استراکچر دوم میگیم. استراکچر دوم شامل چی میشه که مثلا به مودش انتخاب میکنیم که آوتپوت باشه یا اینپوت. در اینجا چون امو انتخاب آوتپوت اینپوت و به مودش توسط اپلیکیشن میشه، این ضروری نیست که ما در اینجا برش کنیم دیفاین کنیم که مثلا این پن که باشه آوتپوت باشه یا پن دیگه که باشه اینپوت باشه. صحیح. دیگه باز از چی میکنین کنم خود بلینک بگین میکنین که چک میکنه اتنتیکیشن کدش چک میکنه SSD ش چک میکنه و پسوردش. وقتی که چک کرد دایرکت چی میکنه در نمو خود نتورک وصل میشه. باز در واید لوپ وقتی که رفتین چی میکنه این بلینک اپ به شکل دوامدار باید دیره چی کنه کمند ازش بگیره و پس برش کمند بده. همون خاطری باید به شکل دوامدار چی کنه رن شوه. باز اپلود که میگیم در خود بورد اپلود میشه. صحیح. نال ما وقت گیر اپلود بگویم بسیار وقت زیاده میگیره. صحیح. در اینجا پیش از اپلود کردن دو فاکتور عمده رو براتون گفتم که شامل چی میشه. یکی بورد است که ما در اگزامپل در چی تجربه قبلی براتون از بورد چی استفاده کرده بودم آردینو. صحیح. با مو خاطر ما آردینو رو انتخاب کردم. مگم اینجا من چون از نود MCU استفاده میکنم چی میکنم بورد نود MCU خوش میکنم. صحیح. دیگه باز بعد از او عمده ترین فاکتور دیگهش که هست چیش هست؟ هر کس بگویم پورتش هست. صحیح. هر پورت در اینجا وصل باشه این نتایج کدام فلش هم در اینجا وصل باشه با شما پورتش نشان میده. صحیح. با مو خاطر به خاطر که فرق بین پورت فلش و پورت که کد اپلود میکنین شوا. صحیح. با مو خاطر اینجا در پورت مین و اونم پورت کاردینو یا نود MCU است که نمره چی میکنین خوش میکنین. کنال من اینجا پورت فلش خوش کنم مو چی خود با ما ایرار نشان میده. کانکتی نمیشه در فلش اپلود نمیشه. صحیح. دیگه بعد از اون وقت که اپلود گفتیم میبینیم که بسیار زیاد وقت میگیره تا که چی شد اپلود شد. مشکلش سرعت انتقال داتا است. سرعت انتقال داتا از این کم است یعنی اون چیش است فکر کنم که از رمش است یا رومش از این کم است و از زیاد است. رم روم مربوط از اون نمیشه. خب مربوط یک کامپوننتش میشه به نام آسیلوسکوپ آسیلیتور. صحیح. این آسیلیتور که از کلاک تولید میکنه. صحیح. هم پالس کلاک از این چون سایز از این خورد است یا هم خورد است چی است که اونم خود دیوایس شام خورد است به مخاطر چی بسیار اندازه کم تولید میکنه که داتا بین اسیاشی ها بین کامپیوتر مایکروکنترلر داتا انتقال کنه. مگم باز از آردینو چی است کلام. صحیح. از آردینو باش که براتون نشان بدم اینیشه ایلا آسیلیتور میگه این برش جنریت میکنه کلاک جنریت میکنه. صحیح.